سلام رفقا، امیدوارم حالتون خوب باشه. 13مین قسمت از آموزش نرم افزار پاورپوینت در وبسایت توسینسو رو با هم می‌خوایم شروع کنیم به امید خدا. من برنامه رو باز می‌کنم. توی این قسمت با هم می‌خوایم یاد بگیریم که چجوری تصاویر رو اضافه کنیم به برنامه و اینکه چجوری داخل برنامه آلبوم تصاویر ایجاد کنیم. خب برای اینکه ما تصاویر رو بتونیم ایجاد کنیم دو تا راه وجود داره. اولیش اینه که از رو همین نیو اسلایدی که ایجاد کردیم اینجا روی این آیکون من کلیک کنم، نگاه روش هاور میکنم، زده تصاویر، روش کلیک میکنم، میام داخل حالا اون مسیری که مد نظرم هست ورک و مثلا توی این بخش پیکچرز میام یه سری تصاویر رو انتخاب میتونم بکنم. حالا من این رو اینسرت رو میزنم که این یه تصویر برای من اضافه بشه داخل برنامه. مسیر دیگه‌ای که میتونم داشته باشم یه نیو اسلاید ایجاد کنم، دیگه این رو انتخاب نکنم، بیام از تب اینسرت پیکچر و حالا میتونید آنلاین مسیری مد نظرتون است از اونجا برید تصویر مستقیم بیارید، یا نه اگر دانلود کردید و روی سیستمتون دارید از این مسیر بیاید و یه تصویر رو اینسرت کنید روی پاورپوینتتون. مورد بعدی این اضافه کردن تصاویر بود که باید بهتون میگفتم. اسکرین شات هستش که من داخل تب اینسرت اسکرین شات رو میبینم که وقتی انتخابش میکنم، حالا اگر برنامه چیزی باشه میتونم اون رو از اون استفاده کنم، یا اگر چیزی نباشه صفحه نمایشگر من رو میاره. من یه بخشی رو با درگ انتخاب میکنم و اون رو برای من اضافه میکنه داخل تصویرم. میتونم بیام این اسلاید رو دوباره پاک کنم و دوباره برم داخل اینسرت اسکرین شات، یه بار دیگه با هم تست کنیم. به این شکل میبینید الان این تصویر رو برای من روی این اضافه کرد. اگرم نخواستید که رو هم بیفته تصاویر، میتونید برید داخل یه اسلاید جدید و بعد این کار رو انجام بدید. داخل این اسکرین شات حالا یا هر تصویری که وارد کردید یه پیکچر استایل داره که میتونید بهش در واقع قاب بدید، کادر بذارید، یا حالا مدل تصویرتون رو تغییر بدید اونجوری که مد نظر خودتون است. مثلا من این تصویر رو انتخاب کنم، میبینید روش هاور میکنم و این گزینه رو که بزنم میتونم گزینه‌های بیشتری رو ببینم. هر کدوم که مد نظر خودم باشه رو میتونم انتخاب کنم. بعد برای اینکه بتونید حالا آلبوم ایجاد کنید، گزینه بعدی رو باید بزنید که میایم داخل تب اینسرت آلبوم فوتو. یه نیو آلبوم من ایجاد میکنم. فایل دیسک رو که بزنید میگه آقا از این تصاویری که وجود داره کدومش رو میخوای. مثلا من حالا میگم این تعداد تصاویر رو برای من اینسرت کن. یه مقدار بهش زمان بدیم اینسرت میشه و باید این کرییت رو من اینجا فشار بدم تا کل این تصاویر میبینید الان برای من اینجا چیده شده پشت سر همدیگه. برای اینکه من بتونم ادیتشون کنم، برای مثال من میخوام این عکس رو یه توضیحاتی راجبش بدم، میتونم انتخابش کنم از تب اینسرت، بیام داخل بخش فوتو آلبوم، ادیت فوتو آلبوم رو بزنم و حالا بسته به اون تصویری که مد نظرم هست مثلا این انتخابش کنم. ببینید اینجا میتونم ریمووش کنم یا مثلا این. خب میتونم بفرستم بالا پایین هر جایی که مد نظر خودم هست. برای مثال من میام حالا یه دونه از این عکس‌ها همین رو انتخاب میکنم، نیو تکست باکس رو انتخاب میکنم. وقتی من این رو بزنم اینجا برای من نمایش داده میشه که یه باکس جدید برای متن انتخاب کردی. آپدیت رو که من میزنم ببینید بعد از این عکس من یه تکست باکس برای من ایجاد شده که میتونم حالا اینجا هر چیزی که مد نظر خودم هست رو بنویسم. به این شکل همه اینها رو میتونم مدیریت کنم و در واقع به جزئیاتش دسترسی داشته باشم. هر چند تا که بخوام میتونم تکست باکس ایجاد کنم. محدودیت توی این مورد نداریم و حالا راجع به باقی موارد که جلوتر بهتون توضیح خواهم داد. یه نکته دیگه که لازمه بدونید، ببینید من الان داخل این حالا آلبومی که دارم اگر بیام All Pictures Black and White رو بزنم، کل تیکش رو روشن کنم، کل این تصاویر من نگاه کنید سیاه و
سفید میشه. میبینید دیگه هیچ کدومشون رنگی نیستن که من اگر بخوام میتونم روی آپدیت بزنم و آپدیت بشه، اگر نه کنسلش میکنم و این کار رو انجام نمیدم. به این شکل شما میتونید آلبوم ایجاد کنید، تصاویرتون رو ایجاد کنید. خود این تصاویر یه بخشی رو ایجاد میکنه براتون. نگاه کنید این قسمت پایینش، میتونید اینجا یه حالا نوتی، توضیحاتی، چیزی بنویسید برای خودتون، هر کدوم رو که مد نظرتون هستش. مثلا من این رو همین نویسم علیرضا فاضلی. همه اینها مدیریتش با خودتونه. این نحوه اضافه کردن تصاویر و ایجاد در واقع آلبوم هستش. مثلا من این تکستی که اینجا نوشتم میتونم حذف کنم، بنویسم که آموزش ایجاد آلبوم. به این شکل همه این مدیریت ها بستگی به کاری داره که میخوام انجام بدیم. حالا برای مثلا من میتونم بیام دوباره اینو انتخاب کنم، بیام تب هوم و مثلا رنگش رو بگم سبز باشه، مدیریت کنم. این رو هم بنویسم در پاورپوینت، این رو هم انتخاب کنم. خب این سری فونت این رو هم تغییر بدیم، مثلا سایزش رو افزایش میدم، رنگش رو هم میذارم روی قرمز. به این شکل من میتونم برای خودم آلبوم ایجاد کنم و هر مدیریتی که مد نظر شماست در نرم افزار پاورپوینت قابل اجرا هستش. امیدوارم که مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا قسمت بعد، خدا نگهدار.